دیشب کردی و دیگه حتی بهش فکرم نکن. به عنوان یه شوهر منم وظیفه دارم که از زنم دفاع کنم. احترامتو نداره. چی کار میکنی؟ دستتو کوتاه کن. از این خونه رفتم ولی نسبتای خونی رو یادمه. من آیسانو به عنوان عروسم قبول کردم. برو دخترم، برو حاضر شو بیای خونه شوهرت. ناراحت نشینا، ولی من نه خانواده شوهری دارم و نه از اینجا تکون میخورم. متوجه شدی؟ यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. ببین دانش، شرکت الان نمیتونه با اعتصابات روبرو بشه. فقط خودت یه جوری کارمندا رو راضیشون کن تا دووم بیارن. آره، بهم خبر بده. باشه. چی شده؟ انگار مدیر و کارمندا دیگه با هم دیگه کنار نمیان. از تقاضای افزایش حقوقشون کوتاه نمیان. این کارمندا همشون جاسوس شروینن. میدونی باید اخراجشون کنی. اون وقت میبینی که چطوری به پاهامون میافتن. نه بابا، اینطوری که نمیشه. سفارشات باید به موقع برسن. از اون ورم کارمندا کوتاه نمیان. من الان نمیتونم همچین حقوق سنگینی رو پرداخت کنم. تازه سهام شرکتم داره افت میکنه. تویی؟ برای چی اومدی اینجا؟ یادت رفته وقتی رفتی چه بادی تو کلت بود؟ آره باید میومدم، چون وقتی شماها پا میشید میایید خونه منو هرچی از دهنتون در میاد به من و زنم میگید. به عنوان یه شوهر منم وظیفه دارم که از زنم دفاع کنم. اومدم برای آخرین بار بهت هشدار بدم. کاری که دیشب کردی و دیگه حتی بهش فکرم نکن. آدمی نیستم که یه اشتباهو چند بار ببخشم. عجب. حالا چی کار میکنی؟ رو داداشت دست بلند میکنی؟ باشه الان خیال خودتو راحت کن و بزن، چون دیگه امیده هیچ خوبی رو ازت ندارم شروین. حواست به نسبت خونیمون باشه. احترامتو حفظ کن. نه داداش، احترامتو نداره. چی کار میکنی؟ دستتو کوتاه کن. از این خونه رفتم ولی نسبتای خونی رو یادمه. پس حدتو بدون. حدمو نمیدونم. میخوای چی کار کنی؟ نذار دستتو بشکنم. دستتو بکش رضا. تو که قصد دیدن مامانتو نداشتی؟ دیگه برای چی اومدی دعوا؟ به تو اینجوری یاد داده بودم؟ به خاطر اشتباهیش اومدم. خب نمی اومدی دیگه. برای چی اومدی؟ زنگ میزدی. همین بس بود دیگه. اگه بازم خیالت راحت نمیشد و آروم نمیگرفتی، آدم میفرستادی و برادرتو کتک میزدی. هیچ وقت اینطوری فکر نکردم. این میتونه کینه به دل بگیره ولی من نمیتونم. آخه این برادرمه. خودم خوب میدونم، خیلی هم خوب میدونم که دیگه تو دلت هیچ حسی نسبتی به ما نداری. وگرنه به خاطر اون دختره غریبه پاپتی فداکاریای مادرتو فراموش نمی کردی. خوب کردی، خیلی خوب کردی شروین. خوب کردی که فراموش کردی. خیلی خوب کردی. من خیلی شماها رو دوست داشتم ولی یه خواسته کوچیکم رو قبول نکردی. دخترای خواهرتو حتی بیشتر از پسر دوست داشتی. به خوشبختی اونا فکر کردی.
اینو هیچ وقت یادم نمیره. باشه، حالا نیومدم اینجا دعوا، فقط اومدم صحبت کنم. آیسان واسه من عزیزه، واسه همین از این به بعد نشنوم از گل کمتر بهش بگی. اگه حرف منو نمیفهمی شما حالیش کن. براش توضیح میدم، خیلی هم خوب توضیح میدم، ولی الان فقط ازت میخوام که از اینجا بری بیرون. از اینجا برو بیرون شروین. برو همون جایی که ازش اومدی، چون که الان اینجا برات هیچ جایی نیست. مامان تو برو عقب. مامان آب بیار. خیالت راحت شد؟ از اینجا برو. مامان چشمتو باز کن. مامان خدا رو 1000 مرتبه شکر که به هوش اومدی. داشتیم سکته میکردیم، یه دفعه چت شد. حالا به هوش اومدنم هم چه فایده داره؟ بازم همون حقیقته. چندین ماه تحملش کردم و الان دیگه طاقتم تاق شده. دیدن رفتن شروین خیلی برام سخت بود. خدا رو شکر میکنم وقتی بیهوش بودم رفت. آره حق با توه. وقتی جوان آدم اینطوری از خونه میره دل مادر میلرزه. از وقتی که شوهرم رفته دلم به این 2 بچه قرص بوده. خیالم راحت بوده. ولی ببین شروین چطوری دلمو خون کرده. چه خوابا و آرزوهایی برای 2 پسرام داشتم، ولی چی شد؟ خواهر، شروین که حالا دیگه حالش خوبه. اگه بهش بگی برگرده حتما برمیگرده. دیگه نمیاد فرح. اون خیلی لجبازه. الان حالت چطوره؟ خوبم. دکتر میگفت داروهاتو باید سر وقت بخوری. نیازی ندارم که نگرانم باشی. چه بمونم و چه بمیرم کسی نمیاد چیزی بهت بگه. حال مادرتو که اینطوری دیدی خیالت راحت شد؟ خوشحال شدی؟ برو با خیال راحت زندگی کن. نمیتونی منو ببخشی؟ شروین حالا شاید بتونم یه روزی تو رو ببخشمت، ولی اون دختره رو اصلا نمیبخشمش. ما 2 جدا نیستیم. من رفتم، حتما آیسان منتظره. مراقب خودت باش. خواهر، قشنگ اومده بود بهت سر بزنه، ولی تا اسم اون دختره رو شنید آخه یهو چش شد. تحمل نداره هیچ حرف بدی رو ازش بشنوه. برای همینه که از اون دختره متنفرم. کسی که پسرمو بگیره تو مشتش تا آخر عمر نمیتونم ببخشمش. تا ابد ازش متنفرم. قبول دارم که اشتباه کردم، ولی مادرمو به خاطرش مجازات نکن.
اون بزرگتره. من همه چی رو ول کردم و اومدم خونه رو برای من که ول نکردی. چی شد که فکر کردی همش به خاطر تو بوده؟ فقط دارم اینو بهت میگم که مادرم ازت بزرگتره، اومده عذرخواهی کنه. میفهمی چی چرا میگی؟ درک اول نمی‌کنی کوچیکم آخه؟ میکنه، بعد میاد ازم عذرخواهی میکنه. تو چی فکر کردی منم بغلش میکنم و باهاش میرم؟ مادرت منو به عنوان عروسش قبول کرده، ولی از من پرسیدی؟ از من پرسیدی که اصلا دلم میخواد نسبتی با مادرت داشته باشم یا نه؟ प्रेम करत नैनों को दीजो, नैन जुड़त हैं रोए। प्रेम की ऐसी कठिन डगर है, अंत नहीं है कोई। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है। इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है। पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। خاله جون، آخه چرا باید الکی خودتون رو بزنین به بیهوشی؟ میخواستین قیافه شروین رو ببینین؟ معلومه که ناراحت میشه. میدونین وقتی رضا بهم زنگ زد که بیمارستانین قلبم اومد توی دهنم، ولی وقتی همه چی رو برام تعریف کرد و شروین رو اونجا دیدم قشنگ فهمیدم که دارین چی کار میکنین. خیلی دخترم عاقل و فهمیده است. نقشه خالش رو فهمیده. حالا اون شروین رو ببین. یه ذره بعد گفتم تحمل نکرد و بلافاصله رفت. خاله جان، خب کی گفته که از آیسان بد بگی؟ پس چی کار میکردم؟ تعریفشو میکردم. من نمیتونم تعریف خاله جان، علکی شما بکنم. باید این کارو بکنین. اصلا هممون باید این کارو بکنین. بگو ببینم منظور چیه؟ خاله جان، شما مگه نمیخواین که شروین دوباره برگرده تو این خونه، کارشو شروع کنه و آیسان از زندگی شروین بره بیرون؟ آخه اینم شد سوال؟ خواهرم اینو نخواد پس چی بخواد؟ آره من همینو میخوام. خب خاله جان، برای اینکه آیسان از زندگی شروین بره بیرون اول باید بیاد توی این خونه. وقتی هم که اون از این خونه بره دیگه نمیتونه دوباره برگرده و بیاد توی زندگی شروین. تو دیگه فکر کن که اومدن آیسان قطعیه. کاری باهات ندارم، فقط بار اول آخرمه میام پیشت. از آیسان دور شو. خدا رو شکر که بالاخره تو خونه دیدمت. با هم کاری داشتین؟
اینو ببین. عکس کیه؟ بابا یکی از این دخترها رو بپسند دیگه، برم برات حرف بزنم دیگه. که چی بشه؟ منظورت چیه؟ مگه نمیخوای ازدواج کنی؟ فعلا نه. پس کی میخوای عروسی کنی؟ بهش فکر نکردم. عارف، کی فکر میکنی؟ بهتون گفتم از کی خوشم میاد. ببین عارف، اون داستان دیگه تموم شده. من خیلی سعی کردم خودم رو قانع کنم و سرمم گرم کنم، ولی فایده ای نداشت. اون هیچ جوره از ذهن و قلبم بیرون نمیره. عارف، اون الان زن یکی دیگه است، اینو بفهم. همینه که نمیذاره خیالم راحت باشه، که کسی که قرار بود به عقد من در بیاد چطوری گذاشته و با یکی دیگه رفته. وقتی آیسن خودشون پسر رو میخواد دیگه ما چی کار میتونیم بکنیم پسر من؟ نه قطعا خودش نمیخواسته. بهم گفت که پسر قصد داشته باش ازدواج کنه. پس برای چی آخرین لحظه با عاشقش فرار کرده؟ اینو بهم بگو. باید همینو بفهمم. ببین عارف، نباید خودتو تو هیچ درد سری بندازی. اونو فراموش کن. تو اینم کلی عکس دختر اینجاست. یکیشونو بپسند تا برم برات باهاش حرف بزنم دیگه. نه، دل من کس دیگه رو قبول نمیکنه. اگه ازدواج کنم فقط با آیسان ازدواج میکنم، نه کس دیگه. عارف، آخه چرا بی خودی لج میکنی؟ اون تو عقد کس دیگه ایه. عقد مگه چیه؟ میشه یه روز تمومش کرد. این رابطه بند 3 کلمه است. اگه اون همینو بگه این رابطه تموم میشه. اگه قراره کسی بیاد تو این خونه فقط آیسانه، نه کس دیگه. مامان، نمیخوای بذاری بیام تو؟ یا شاید در خونت برای مادرت بسته است؟ این چه حرفیه؟ بفرما تو لطفا. حالت چطوره؟ همین، حالم خوب نبود. برای همین اومدم که خوب بشم. آیسان بیا، مامانم اومده. سلام علیکم. سلام عزیزم. مامان، این آیسانه. آیسان، مادرم. مامان، مادر تو که قبلا تو عروسی ملاقات کردم. یادت رفته؟ تو شرایط خیلی بدی همدیگر رو دیدیم. باشه، فراموشش کن. از کاری که شروین کرد عصبانی بودم. ناراحت بودم، ولی وقتی بدون تعصب دیدم فهمیدم که من اشتباه می کردم. الانم اومدم که اشتباهمو جبران کنم. بالاخره باید این داستان تموم بشه دیگه. مامان، همین که اومد اینجا کافیه. اصلا لازم نیست این حرفا رو بزنی. فقط اومدم اشتباهمو جبران کنم پسرم. میخوام دختر و عروسمو با خودم ببرم خونه. چی؟ من آیسانو به عنوان عروسم قبول کردم. برو دخترم، برو حاضر شو بیای خونه شوهرت. ناراحت نشینا.
ولی من نه خانواده شوهری دارم و نه از اینجا تکون میخورم. متوجه شدی؟ آیسان ببین چی میگم. مامان یه لحظه وایسا. دیگه دلیلی نداره اینجا بمونم. من خودمو کوچیک کردم و اومدم تو و زن تو ببرم، ولی با چشم خود دیدی چه رفتاری باهام کرد. اون تقصیری نداره مامان. به خاطر من همه چیش نابود شده. واسه همین یکی دیگه شده. حالا شما نگران نباشی، من باهاش حرف میزنم. به من توهین شده پسرم. مامان من از طرف آیسان ازتون عذر میخوام. لطفاً شما بشین، خودم باهاش حرف میزنم. وقتی اون دختر از کارش خجالت زده نیست، پس تو چرا عذرخواهی میکنی؟ ببین چی میگم مامان، من راضیش میکنم. مامان خواهشم وایسا، من باهاش حرف میزنم. آیسان تو با من دعوا داری. هرچی میخوای بگی به من بگو. تو نباید اینطوری با مامانم حرف میزدی. چرا حرف نمیزدم؟ یه آقایی به اسم قبادو یادته؟ که الان به خاطر تو دیگه توی این دنیا نیست. تا جایی که من یادمه منم همون نسبتی رو باهاش داشتم که تو با مادرت داری. بچهش بودم. قبول دارم که اشتباه کردم، ولی مادرمو به خاطرش مجازات نکن. اون بزرگتره. من همه چی رو ول کردم و اومدم خونه رو برای من که ول نکردی. چی شد که فکر کردی همش به خاطر تو بوده؟ فقط دارم اینو بهت میگم که مادرم ازت بزرگتره، اومده عذرخواهی کنه. چرا درک نمی‌کنی؟ اول کوچیکم میکنه، بعد میاد ازم عذرخواهی میکنه. تو چی فکر کردی منم بغلش میکنم و باهاش میرم؟ مادرت منو به عنوان عروسش قبول کرده، ولی از من پرسیدی؟ از من پرسیدی که اصلا دلم میخواد نسبتی با مادرت داشته باشم یا نه؟ من هنوز نسبت خودمونم قبول نکردم. پس دیگه کدوم مادر شوهر؟ چه مادر شوهری؟ بیشتر از تو از دست خودم عصبانی. دیوونگی من تو رو به چه روزی انداخت؟ خوبه، خدا رو شکر. حداقل اینو فهمیدی که به خاطر تو چی به سر زندگی من اومده. خودم میدونم، خوبم میدونم. میدونی دیگه. خب پس برو با مادرت زندگی کن مثل قبلنا. ببینش. ولی دیگه حق نداری منو مجبور به این کار کنی. باشه، هیچ اجباری نداری. نمیخوای خانوادمو ببینی؟ نبین. نمیخوای بری خونشون؟ نرو.
من مجبورت نمیکنم. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी ना सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी ना सके, हम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले, प्यार की गली में मर जाना इश्क है, पर में बना दे जो दीवाना इश्क है. بهت توهین کرده؟ این همه بهت گفتم نرو سمت اون دختر مادر من، ولی کو گوش شنوا. دهنتو ببند رضا. توپم خیلی پره. یه کاری نکن همشو سر تو خالی کنم. سلام علیکم خاله جان. سلام. سلام دختر نازم. سلام علیکم. حالتون چطوره؟ چطوری؟ خوبم عزیزم. خاله چه یهویی؟ بفرمایید. ای بشین. بابا، رفته بودیم پاساژ خرید، سر راه اومدیم اینجا. نیروانا هم که گیر داده بود میگفت تا چیزایی که خریدم و به خاله جون نشون ندم امکان نداره بیام خونه، برای همین بی خبر اومدیم. بفرمایید. رابطه خونی با هم داره دیگه. هنوز عروس این خونه نشده، ببینین چقدر هوای منو داره. از اون طرفم اون به هم بگو چی شده خواهر؟ انگار خیلی عصبانی. همه چی خوبه؟ اصلا خونم به جوش اومده. برای همینه که میپرسم چی شده خواهرم اینقدر عصبانیه. خیر باشه خاله جان. خیرش کجا بود آخه؟ تازه از پیش شروین برگشتم. فکر کردم پاشم برم اون دختر ساکت و آروم با هم میاد، ولی تو صورتم نگاه کرد و گفت نه. چی؟ این دیگه چه حرفیه خواهر؟ مگه میشه اینقدر راحت بهت گفته باشه نه؟ منم از همین عصبانیم دیگه. نباید میرفتم اونجا. حالا خونه خودتو کثیف نکن، فقط دیگه اونجا نرو. نه خاله جان، نه نباید عقب بکشی. یعنی چی؟ اینم حرف داری میزنی نیروانا؟ همین الان مامانم گفت چقدر بهش توهین شده اونجا. با این وجود داری پیشنهاد میدی که عقب نکشه؟ نقطه قوت آیسان کیه؟ شروین. وگرنه اون دختره کی هست که بخوایم انقدر بهش اهمیت بدیم؟ به خاطر عقد با شروین پررو شده و امروز اون رفتار رو جلوی خاله جان نشون داده. ما هم الان باید روش رو کم کنیم. خاله جان شما رو دست خالی فرستاده خونه. شما هم وقتی همینطوری دست خالی از این خونه بفرستینش بره، اون وقت یعنی انتقام توهینش رو ازش گرفتین. فقط باید چند روز صبر کنین و دوباره برین اونجا و باز سعی کنین که راضیش کنین. یعنی چی؟ یعنی داری میگی دوباره پاشم برم اونجا؟ معلومه خاله جان، دقیقاً دارم همینو میگم. پسر هر قدر هم حرف گوش نده نمیتونه توهین به مادرش رو تحمل کنه. شما هم باید از این نقطه ضعف شروین همینجوری استفاده کنین. خواهر به نظرم نیروانا داره درست میگه. من که میگم شاید اصلا لازم نباشه شما دوباره برین و شروین خودش راضی بشه که بیاد پیشتون. درست میگی. وای خدا، ماشاءالله خواهر، عجب کارت قشنگی چاپ کردی. سلیقه کی بوده؟ رضا دیگه. خودت که سلیقه رضا رو میدونی. سلیقه رضا رو خوب میدونیم خاله، ولی سلیقه شما بهترینه. کسی بیشتر از من قدر شما رو نمیدونه. برای همینه که خیلی دوستت دارم. تو عروس نور چشمی منی. نیلو جان دخترم، چرا عقب نشستی؟ بیا اینجا بشین. اینجا بیا پیش من. راستشو بخوای خواهر، حالم خیلی برای نیلو گرفته است. حق داری فرح. منم فهمیدم حالش خوب نیست. از عشق همین نیلو بود که به شروین گفتم که از این خونه باید بره بیرون. به علاقه تو که اصلا شکی نیست خواهر، ولی چقدر خوب میشد الان که داریم کارای این عروسی نیروانا رو انجام میدیم.
عروسی نیلو رو همکاراشو میکردیم. منم دلم همینو میخواست. ببینم شما با شروین حرف زدی خواهر؟ بر عروسی میاد؟ خودمو کوچیک کردم که راضیش کنم، ولی آیسان که گفت نه، حالا دیگه باید شروین بیاد ازم عذرخواهی بکنه. معلوم نیست اون دختره چه جادویش کرده، از کل خانواده و فامیلش جداش کرده. منم از همین عصبانیم که دختری که تازه از راه رسیده تو روم وایستاده. اینو برای خودتون بزرگ نکنین خاله جان. هر کاری میخواین بکنین بذارین سر وقتش، حساب اونم میرسین. به خاطر اون دختره رابطه خونی ما هم خراب شده. حالا چی کار میتونم بکنم تا وقتی که شروین تو مشتش باشه؟ شما هم باید همین کارو بکنین خاله جان که شروین از مشت اون دختره بیاد بیرون. منظور چیه؟ الان بهتون توضیح میدم. فقط همون کاری که میگم و باید انجام بدین. بعد میبینین که چطوری از هم جدا میشن. اگه اینطوری بشه که عالیه، ولی چطوری همچین چیزی ممکنه؟ کاری که باید بکنین اینه که مامان، اعتماد نیلو از من سلب شده. چی بگم آخه؟ خودم هم نمیدونم کاری که تو و خواهرت میخواید بکنید درسته یا نه. شما هم به من شک داری؟ شک ندارم دخترم، ولی ما باید هممون حواسمون به حال روحی نیلو باشه. براش تحمل این چیزا اصلا راحت نیست. من میدونم مامان، ولی برای اینکه آیسان از زندگی شروین بره بیرون باید یه ذره صبر کرد، یه ذره تحمل کرد. چرا اون اینو نمیفهمه آخه چی بگیم؟ چطوری بهشون بفهمونیم؟ هنوز نتونستیم جواب سوال مردمو بدیم که چرا شروین نیلو رو ول کرده و آیسانو گرفته. حالا بازم باید اون دوتا رو با هم ببینیم. اسیر چه امتحانی بزرگی شدیم. برم یه درازی بکشم. حواست به غذا باشه. هیچی راحت نیست. باید خودمون راحتش کنیم. به خاطر این دختر آیسان الان خواهرم نیلو به هم شک کرده. آخه این آیسان کیه؟ همونطوری که روی این کارت اسم نیروانا و رضا نوشته شده، باید اسم من و شروینم نوشته میشد، ولی به خاطر اون آیسان نشد که بشه. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.